مادران میدانید اگر یک چیز برای مردها تیز از زنها بیشتر زود میرنجند. هیچی در دیگ و دسترخوانتان نباشد، شوهرتان با چهره گشاد از کار که برگشت پیشواز گیرید. هیچی هم که نباشد. با مصلحت کار کنید. یکدیگر را صدقاً دوست دارید، مهربانی کنید. زبان پاکیزه داشته باشید. شما زن مادر هستید. مهربان باشید. همین باور میکنید زبان شیرین بیهوده نگفتن که حتی مار را از خانه خود بیرون میکند. همین دو سخن نیک مرد را به چی کارهای وی هدایت میکند. حتی به قهرمانی ها برای زحمت کشیدن، پشتیبانی عائله. من در سفرها ببینم موی سفیدان کلانسالان را میپرسم چند رفتن، سینشان چی است؟ سیر زندگی آنها در چی است؟ سیرشان آن است که نه دارود شرایط طبیعت تاجدان خودش طبیعت بیشتر است. آنها که با صبر و تحمل هستند، عصبا آرام هستند، عزت مهربانی یکدیگر را میدانند، قناعت پیشه هستند. در یک عائله دو کماندیر پیدا شد، عائله تمام. اگر گپ با شوهر داشته باشید، یگان کمبودی شوهر باشد، در علاهیدگی از پیش نظر فرزندان در تنهایی گفتگو کنید که فرزندان پیخست نبرند. در نزد فرزندان با زبان پاک، با زبان شیوای شیرین تاجیکی صحبت کنید. مخصوصاً فرزندان از خردسالی در کجا کلان می شوند؟ در نزد پدر و مادر است. همینطور نه؟ همه چی را از کی یاد میگیرند؟ سخن قبیل از کی یاد میگیرند؟ یا در عائله، یا در کوچه با همون رفیقان نزدی همسایگان خودش. همین مقاله دیگر است برای شما. مرد را مرد میکند زن، نامرد هم میکند زن. مهربانی از دو جانب، از دو طرف. مسئله دیگری که باعث نگرانی است